درود خدمت همه موبیسی های عزیز. خیلی از دوستان با ما تماس میگیرن، میگن که آقا ما کولر پلیمری البرز گرفتیم، سرویس کار برامون نصب کرده، الان بعد از یه روز دو روز دستگاه به مشکل خورده، به طور مداوم یا خاموشه یا روشنه، یعنی 30 ثانیه 1 دقیقه روشنه، دوباره باز خاموش میشه و این عمل به طور مداوم هی تکرار میشه و کولر هی روشن و خاموش میشه. متاسفانه دیدیم بعضی از سرویسکارهای سودجو وقتی که همچین مشکلی به وجود میاد میرن الکی به مشتری میگن فلان قطعش خرابه، انقدر هزینه شه. بنابراین تصمیم گرفتیم که بیایم یه آموزشی ضبط کنیم که دیگه هزینه های الکی رو شما نپردازیم. ببینین اگر کولر شما به طور مداوم داره خاموش روشن میشه، یعنی الکتروموتورش هی روشن میشه، چند دقیقه کار میکنه، دوباره خاموش میشه، صدای آب به گوشتون میرسه و بعد دوباره روشن میشه، دوباره هی این خاموش روشن شدن تکرار میشه. اولین کاری که باید انجام بدین حتما برق کولر رو قطعش میکنین. معمولا یه دونه فیوز برای کولرتون در نظر میگیرن، اون فیوز رو یا کلید مینیاتوری رو بزنین پایین، حتما قطع بشه. اگر این کار رو نکنین، چون که ما بارها و بارها دیدیم دوستان، شما میرین کولر رو باز میکنین، به محض اینکه دستتون به سطح آب کولر میخوره برق میگیره شما رو. بنابراین حتما قبل از هر کاری، مخصوصا کولر پلیمری رو وقتی انجام میدین، حتما فیوزش رو قطع کنین. این خواهشی که از شما دارم. خب برق شما قطع کردیم دوستان، میایم تو این قسمت، این بخشی که لوله اومده و به کولر ما با شیلنگ متصل شده، این پدش رو ما باید بیایم بذاریم کنار. برای اینکه پد سلولوزی رو بذاریم کنار، تو این قسمت ببینین یه دونه پیچ اینجا داریم، ما یه دونه پیچ این بالاترش داریم اینجاست و یه دونه دیگه هم این بالا داریم اینجا. این پیچ ها رو شما باز میکنید، 3 تا دیگه پیچ هم این سمت کولر ما داریم. پس این 6 تا پیچ، 3 تا این طرف و 3 تا این طرف، این 6 تا پیچ رو شما باز میکنید. بعد از اینکه این پیچ ها رو باز کردیم، برای بیرون کشیدن این پدمون یه کوچولو در حد 1 سانتی متر میارینش بالا. حالا که 1 سانتی متر اومد بالا، پد رو از قسمت پایین به سمت خودتون باید بکشین، یعنی به این حالت میکشینش سمت خودتون. حالا که سمت خودتون اومد، بکشینش پایین و خیلی راحت به این صورت بذارینش کنار. فقط مواظب باشین که حالا نزنینش زمین، این پداتون خراب نشه، حیف گرونه. حالا ما این پد رو گذاشتیم کنار بچه ها. اصلا علت چیه که الکتروموتورمون خاموش روشن میشه؟ این علت رو بیایم با همدیگه بررسی کنیم. البته همه این موارد رو تو دوره 0 تا 100 نصب و تعمیر کولر البرز ما اومدیم توضیح دادیم، ولی اینجا حالا برای شما یه بار توضیح میدم. ببینید توی بورد تعریف شده وقتی که کولر رو ما میخوایم روشن کنیم، مخصوصا تو این کولر جدیدا 50 دورا، کولرهای 12 دور قدیم اگر داشته باشین این قابلیت رو نداره، اما توی کولرهای 50 دور تعریف شده برای بورد وقتی که دکمه پاور رو شما میزنی، اول 1 دقیقه یا 2 دقیقه با توجه به تنظیماتی که داخل پنلش انجام میدیم، اول شروع کنه با آب ریختن، پمپ شروع میکنه با آب ریختن و آب رو از اینجا میاره بین چند راه تقسیم میکنه و روی پدها آب میریزه. این برای این کار انجام شده که اول پدهامون کامل خیس بخوره و بعد الکتروموتور شروع به کار کنه که هوای خنکی از همون ابتدای کار وارد خونه بشه. توی کولرهای قدیمی این قابلیت رو ما نداشتیم، یعنی به محض اینکه ما کولر رو روشنش میکردیم، پمپ روشن میشد و الکتروموتور هم روشن میشد و تا چند دقیقه باد همچین گرم به داخل خونه میومد. ولی توی این کولرها این مشکل حل شده به واسطه همین قابلیت که اول پمپ شروع به کار میکنه، 1 دقیقه 2 دقیقه آب میریزه، بعد الکتروموتور روشن میشه. حالا اگر سطح آب کولر ما بچه ها پایین باشه، وقتی که ما کولر رو روشن میکنیم اول پمپ شروع به کار میکنه. پمپ که شروع به کار میکنه آب رو از این قسمت میفرسته بیاد بالا. پس آب کف کولرمون که مقدار خیلی کمی داره
توسط پمپ مکیده میشه میاد بالا. حالا کافیه توی خونه شما هم فشار آب ورودی کم باشه که نتونه اون آبی که توسط پمپمون از اینجا مکیده میشه از این طرف دوباره تزریق بشه. خب پمپ شروع به کار کرد، آب رو داره میریزه روی پدها و 1 دقیقه بعدش الکتروموتور شروع به کار میکنه. الکتروموتور که شروع به کار میکنه، چون قدرت آب ورودیمون کمتر از قدرت مکش پمپمونه، باعث میشه کولر ما با کمبود آب مواجه بشه. ما یه دونه شناور داریم بچه‌ها اینجا، شناور مکانیکی، این قطعه‌ای که شما اینجا میبینید سفید رنگه، و یه شناور هم تو این قسمت داریم. اجازه بدین آب رو من مخفی کنم. این شناور هم شناور الکتریکی ما هست. وقتی سطح آب کولر خوبه به این حالت میاد سمت بالا و وقتی سطح آب کولر کم میشه میفته پایین و با حرکت همین شناور برد ما متوجه میشه که آیا داخل کولر آب داره یا نه. زمانی که داخل کولر آب باشه به پمپ دستور میده، برق میده به پمپ آبریز ما تو این قسمت که روشن شد. و زمانی که این شناور بیفته پایین، یعنی به این حالت بیفته پایین، برد فکر میکنه که آب داخل دستگاه نیست و خب در واقع آب داخل دستگاه نیست. پمپ همه آب رو کشیده برده بالا، این شناور اینجا افتاد پایین. حالا که این شناورمون افتاد پایین بچه‌ها، برد میاد برق رو از پمپ میگیره، پمپ خاموش میشه. حالا زمانی که این شناور بالاست، خب 1 دقیقه پمپ کار میکنه، بعد الکتروموتور روشن میشه. اگر قدرت آب ورودیمون انقدر نباشه که دوباره آبی که توسط پمپ مکیده شده رو پر کنه، یعنی جبرانش کنه، سطح آب میاد پایین، این شناور میفته پایین. شناور میفته پایین، برق رو از پمپ ما میگیره. حالا که برق رو از پمپ ما گرفت، پمپ خاموش میشه، اما الکتروموتور ما همچنان داره میچرخه. پمپ که خاموش میشه دیگه هیچ آبی از کف مکیده نمیشه. اون آبی هم که از قبل رفته این بالا و داره روی پدها میریزه، از روی پدها میاد به کف اضافه میشه و از این طرف هم داره آب تزریق میشه. حالا هر دوتا آب چون پمپ کار نمیکنه با همدیگه تلفیق میشن، این کف رو باز دوباره پر آب میکنن. شناور میاد بالا. شناور که میاد بالا، باز اینورتر ما متوجه میشه که آب داخل کولر هست، میگه الکتروموتور تو باید خاموش شی، پمپ روشن بشه، 1 دقیقه کار کنه و بعد دوباره تو روشن بشه. پمپ روشن میشه، 1 دقیقه کار میکنه، الکتروموتور روشن میشه و پمپ دوباره آب کف کولر رو میکشه میبره بالا. دوباره کمبود آب میشه، این شناور میفته پایین و دوباره پمپ ما خاموش میشه، ولی همچنان الکتروموتور کار میکنه. دوباره آبی که روی پدها بود میاد به کف اضافه میشه، از اینجا آب تزریق میشه، این شناور میاد بالا. شناور که میاد بالا، برد میفهمه آب داخل مدار هست، باز دوباره میگه الکتروموتور خاموش شو، پمپ کار کن. پس این کار به طور مداوم هی داره تکرار میشه. برای اینکه این مشکل به وجود نیاد بچه‌ها، ما باید بیایم سطح آب کولرمون رو یه جوری تنظیم کنیم که دقیقاً 1 سانت، ببینید این پمپ تخلیه ما هست و این پمپ آبریز ما هستش. باید سطح آب رو یه جوری تنظیم کنیم که از دهانه خروجی پمپ تخلیه‌مون تقریباً 1 سانت تا 1 سانت و نیم پایین تر باشه. خیلی پایین نباشه، خیلی هم بالا نباشه. یعنی جوری تنظیم نمی کنیم که اینجوری تنظیم باشه. میبینی الان سطح آب رو اینجاست. اگه اینجوری تنظیمش کنی به محض این که پمپ کار کنه کمبود آب میشه و اون خاموش روشن شدن ادامه داره. پس شما باید یه جوری شناور مکانیکی رو تنظیم کنی که اونقدر آب تزریق بشه که سطح آب کولرمون تقریبا 1 سانت تا 1 سانت و نیم بیاد زیر این دهانه خروجی پمپ تخلیه‌مون. اگر شناور رو بد تنظیم کنین و خیلی سطح آب بیاد بالا،
آب میتونه از این دهانه وارد بشه و تخلیه آب رو به طور مداوم روی پشت بوم داشته باشیم. پس سطح آب نباید خیلی بیاد بالا و خیلی هم پایین تنظیم نشه. حالا بریم با همدیگه سطح آب رو تنظیم کنیم. برای اینکه سطح آب رو تنظیم کنیم بچه‌ها، ما باید بیایم شیر آب ورودیمون رو اینجا 90 درجه بچرخونیم و ببندیم. ما اینجا یه شیر آب گرم کنی استفاده کردیم و شما هم میتونید به همین شیوه کار کنید، یعنی لولتون بیاد تا نزدیک کولر، یه دونه شیر فلکه آب گرم کنی بخوره و یه شیلنگ مسلح 2 سرمهره بزنید. این بهترین حالت نصب آب ورودی برای کولر البرزتونه که بتونه خیلی سریع آب رو تزریق کنه و فشار آب خوبی داشته باشه. این شیر رو شما میبندین 90 درجه میچرخونین، بسته میشه. بعد از اینکه این شیر رو بستیم، آب ورودی اینجا قطع میشه. البته بازم باشه مشکل خاصی ایجاد نمیکنه، ولی ما اینجا بستیمش. حالا اگر دقت کنین دوستان، اینجا ما زیر شناورمون تو این قسمت یه دونه مهره داریم. من آب رو اینجا مخفی کنم که شما بهتر ببینید. یه دونه مهره داریم. این مهره رو شما میایین یه مقداری شلش میکنین. زمانی که این مهره شل شد میتونی این قسمت رو یه کوچولو به این حالت بکشینش بیرون. ببینید تو این قسمت ما یه سری چرخ دنده داریم، حالت دنده است، برای اینه که داخل گیر کنه و بتونه شناور رو بالا پایین کنه. ما این مهره رو اینجا شلش کردیم، این قسمت رو هم کشیدیمش بیرون و حالا یک دنده، ببینید شاید در حد مثلا چند درجه کم، 5 درجه شاید هم کمتر، اندازه یه دونه از این دندونه ها شما میچرخونین، میارینش سمت بالا و دوباره فشارش میدین بره داخل، سر جای خودش بشینه. بعد از اینکه سر جای خودش نشست، این مهره رو کامل سفتش میکنین. حالا شیر فلکه آب ورودی رو شما باز میکنین و صبر میکنین که ببینین آب کولر تا چه اندازه میتونه بیاد بالا. اگر دیدین که انقدر آب اومد بالا که حدوداً 1 سانتیمتر زیر این لبه قرار گرفت، اوکیه. اما اگر دیدین خیلی اومد بالا، لب به لب به این زیر شد یا حتی داره آب میریزه پایین، شما باز دوباره باید بیاین این شناور رو تنظیمش کنین. یه دندونه دوباره ببرین پایین. احتمالاً بیش از یه دندونه شما چرخوندین که سطح آب خیلی اومده بالا. پس این از نحوه تنظیم شناور. برای اینکه شناور رو شما تنظیم کنین، یه بار دیگه بهتون بگم، شما میایین این مهره رو اینجا باز میکنین، این رو از این قسمت آب رو مخفی کنم، این رو از این قسمت میکشین بیرون، یه کوچولو به سمت بالا میچرخونین، دوباره سر جای خودش میذارین و این مهره رو کامل اینجا سفتش میکنین. پس به این حالت ما میتونیم شناور رو تنظیمش کنیم. البته بعضی وقتا هست هر کاری شما انجام میدین، شناورتون حتی یه دندونم کمتر یا بیشتر میچرخونین، بازم سطح آب کولر تنظیم نمیشه، که در این صورت شما میتونین یه مقداری این میله رو خمش کنین، سطح آب کولر رو به راحتی با خم زدن این میله تنظیم کنین. و حتما نکته مهمش اینه که وقتی شیر فلکه آب رو اینجا شما میایین بازش میکنین، به این حالت چند دقیقه صبر کنین ببینین سطح آب کولرتون خیلی میاد بالا یا نه همچنان پایینه. بعد از اینکه حالا شیر فلکه رو باز کردین، ببینین تو این قسمت پایین اینجا خروجی آب شناور مکانیکی ما هستش. انگشتتون رو میتونی بیاری این زیر نگه دارین، ببینین آب از این قسمت داره خارج میشه یا نه، و حرکت آب، فشار آب به دست شما بخوره قشنگ متوجه میشین. این کار رو که انجام بدین میبینی آب داره وارد کولر میشه یا نه. بعضی وقتا هست مثلا شما سطح آب کولرتون رسیده زیر این قسمت، تو 1 سانتیمتری این قسمت مونده، ولی شما اگر انگشتتون رو نیارین زیر این بخش قرار بدین، متوجه نمیشین که آیا همچنان آب داره تزریق میشه یا نه.
اگر همچنان آب تزریق بشه و شما تستش نکنی از اینجا آب داره میاد، بعدن شما در کولر رو میذارین، این بخش رو میذارین، میرین، بعدش میبینین از رو پشت بومتون آب شروع کرد به سرریز کردن. پس یه جوری باید سطح آب رو تنظیم کنیم زیر 1 سانتیمتری اینجا دیگه آب توقف کنه، هیچ ورودی آبی نداشته باشیم. از کجا بفهمیم آب توقف کرده؟ زمانی که به 1 سانتیمتری اینجا رسید، انگشتتون رو تو همون بخشی که بهتون نشون دادم شما میایید تنظیمش میکنید، یعنی تو این قسمت تنظیم میکنید. اگر آب نیومد دیگه کار تمومه و مشکل حله. خب اینم از رفع مشکل خاموش روشن شدن کولر پلیمریتون. اگر میخواین که نصب و تعمیرات این کولر رو یاد بگیرین، دوره نصب و تعمیر کولر پلیمری رو ما برگزار کردیم و تنها دوره در ایران که این دوره به صورت 3 بعدی و هم روی کولر واقعی برگزار شده و نکات خیلی زیادی در مورد نصب و تعمیر این کولر ما بهتون گفتیم و نصب و تعمیر این کولر درآمد خیلی بالایی میتونه برای سرویسکارها داشته باشه. درآمدش کمتر از کولر گازی و پکیج نیستش دوستان. پس اگر تو مناطقی هستین که کولر آبی نصب میشه، جدیداً خیلی مردم رو آوردن به این کولر و دیگه کولرهای معمولی رو کسی خرید نمیکنه. بنابراین شما باید به این سمت رو بیارین اگر میخواین در آینده نزدیک بازار کار کولر آبیتون خراب نشه. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. اگر خوشتون اومد لایک کنین، کامنت های ارزشمند خودتون رو بنویسین و ما رو به دیگران معرفی کنین.